در این ویدیو میخوام یک سری اطلاعاتی اولیه در ارتباط با غده پروستات، مشکلاتی که در ارتباط با غده پروستات ممکنه در طول زمان با افزایش سن ایجاد بشه و درمانهای دارویی و درمانهای جراحی که در ارتباط با این غده پروستات وجود داره ارائه بدم خدمتتون. به نام خدا، دکتر سامان فرشید هستم، فلوشیپ اندویورولوژی و یورولاپاراسکوپی، هیئت علمی و دانشیار دانشگاه علوم پزشکی ارومیه. امروز پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 هستم. امیدوارم که بتونم یک سری از اطلاعات در ارتباط با مشکلات پروستات رو به شکل کافی خدمتتون ارائه داده باشم. از توجه شما به این ویدیو سپاسگزارم. قبل از اینکه بریم ادامه صحبت‌های دکتر ویژه این برنامه رو ببینیم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و کانال دکتر 724 رو ساب کنید و حتماً اون زنگوله کناری رو هم بزنید تا به محض اینکه ویدیو جدیدی منتشر شد شما اولین نفری باشید که مطلع میشید. بریم به ادامه صحبت‌های دکتر. در ابتدا باید عرض کنم خدمتتون که غده پروستات غده‌ای هستش که در پشت مثانه و در حقیقت بین مثانه و مجرای ادراری قرار میگیره و به شکل آناتومیکی در همه افراد وجود داره. حالا چرا اینو ذکر کردم خدمتتون؟ دلیلش این هستش که بیمارانی که به کلینیک مراجعه میکنن در اولین صحبتی که میکنن با یه سونوگرافی که همراهشون هست، من پروستات دارم. طبیعتا ما به همه میگیم که پروستات در همه افراد وجود داره و یک وظایف عملکردهای خاص خودش رو در بدن داره. از طریق ترشحات هورمونی که وجود داره در سیر باروری و بچه دار شدن افراد تأثیر بسزایی داره. به خاطر همین پس وجودش برای همه افراد الزامی هستش و همه افراد این غده رو در بدنشون دارن. اما یه نکته جالب توجه که میخوام بهتون ارائه بدم در مورد خود غده پروستات هستش. از کل پستانداران انسان و سگ هستش که با افزایش سن پروستاتشون بزرگ میشن. یعنی این حساسیت به این هورمون تستوسترون وجود داره که باعث بزرگی پروستات میشه. یعنی بزرگی غده پروستات وابسته به هورمون تستوسترون هستش. البته اینکه یک سری هورمون‌های دیگه‌ای هم داخل هستن در بزرگی غده پروستات، ولی مهمترینش همین هورمون تستوسترون هستش که در بزرگی پروستات نقش بسزایی داره. ولی فقط انسان‌ها هستن که معمولاً دچار علائم BPH یا علائم بزرگی خوش‌خیم پروستات هستش که در ادامه علائمش رو خدمتتون ذکر میکنم. ولی سگ‌ها دچار علائم BPH نمیشن. دلیلش چی هستش؟ دلیلش این هستش که این کپسولی که دور پروستات وجود داره فقط در انسان‌ها وجود داره و خب به تبع یک کپسول، یک غشای، یک غلافی دور این غده وجود داره که با بزرگتر شدن غده فشار میاره به مجرای ادراری و این باعث میشه که علائم ادراری بیشتر بشه، شدیدتر بشه و علائم اذیت کننده ایجاد بکنه. پس به این نکته میرسیم که بزرگی غده پروستات طی افزایش سن یک روند طبیعی هستش. همون جوری که ما یک سری از ارگان هامون با افزایش سن بزرگتر میشن، غده پروستات هم با افزایش سن بزرگتر میشه و عامل اصلی که تو آقایون باعث بزرگی غده پروستات میشن همین هورمون تستوسترون هستش. خب البته من دیگه با جزئیاتش کاری ندارم، فقط میخوام این نکته رو بگم که پس بزرگی غده پروستات صرفاً خیلی نگران کننده نیست، جز سیر طبیعی زندگی مردها هستش. اما اینکه بزرگی پروستات چه مشکلاتی میتونه برای ما ایجاد بکنه؟ بزرگی پروستات ممکنه که باعث یک سری علائم در افراد بشه و ممکنه که هیچ علائم ادراری برای افراد ایجاد نکنه. ممکنه یک فردی سنش 50 سال باشه، 60 سال باشه، سایز پروستات 20 گرم باشه. یک فردی 30 سال، 40 سال باشه، سایز پروستاتش 40 گرم باشه. سایز نرمال پروستات ما همیشه معمولا بین 20 تا 25 گرم تا 30 گرم در نظر میگیریم. ولی صرفاً بزرگی پروستات برای ما، بزرگی سایز پروستات برای ما ملاک درمان یا ملاک درمان جراحی نیستش. پس چی برای ما مهم هستش؟ اون علائمی که
ممکنه در زمینه بزرگی پروستات ایجاد بشه خیلی برای ما مهم هستش که این علائم شامل چه مواردی هستش. علائم ادراری در کل به 2 دسته تقسیم میشن. یک سری شامل علائم ادراری تحریکی و یک سری شامل علائم ادراری انسدادی. علائم ادراری تحریکی مثل سوزش ادرار، مثل تکرر ادرار، مثل شب بیدار شدن برای ادرار کردن که اصطلاح علمیش ناکچوریا هستش. علائم انسدادی مثل چی؟ علائم انسدادی مثل اینکه قطع و وصل شدن جریان ادرار، قطره آمدن ادرار بعد از تخلیه ادرار، زور زدن موقع ادرار کردن و تأخیر در شروع ادرار کردن حین اینکه ما می‌خوایم دفع ادرار داشته باشیم. ولی در مجموع هم علائم تحریکی و هم علائم انسدادی ممکنه در زمینه بزرگی خوشخیم پروستات ایجاد بشن. خب حالا اگر فردی با این علائم مواجه شد باید چیکار کرد؟ مهمه که این نکته رو در نظر داشته باشیم که علائم ادراری که ذکر کردم علائم مرحله اول هستن. ممکنه یک سری علائم پیچیده‌تری مثل وجود خون در ادرار، تشکیل سنگ‌های مثانه، تشکیل سنگ‌های قسمت‌های دیگه سیستم ادراری و حتی ضعف عملکرد کلیه که در زمینه بزرگی خوشخیم پروستات ایجاد بشن. ولی اینا علائم مراحل بعدی و علائم مراحل پیشرفته تر بزرگی خوشخیم پروستات هستند. ولی خب در مرحله اول ممکنه با یکی از این علائم تحریکی یا علائم انسدادی بیماران به کلینیک ها مراجعه بکنن. حالا که علائم ادراری خدمتتون ذکر کردم، خالی از لطف نیست که در مورد علت‌های دیگه‌ای که باعث این علائم میشن خدمتتون یک سری اطلاعات بگم. پروستاتیت یا التهاب پروستات هم ممکنه که باعث ایجاد این علائم ادراری تحریکی یا علائم ادراری انسدادی هم بشه. پروستاتیت به معنای التهاب پروستات ممکنه در زمینه عفونت‌های باکتریایی یا در زمینه عفونت‌های غیر باکتریایی ایجاد بشه. التهابات، علائم آلرژیک ممکنه باعث ایجاد پروستاتیت بشن. پس هم علائم عفونی و هم علائم عوامل غیر عفونی در ایجاد پروستاتیت دخیل هستند. خود پروستاتیت چند تقسیم بندی داره که تقسیم بندیاش معمولا به شکل 4 گروه تقسیم بندی میشن که خب من حالا فقط بیشتر به پروستاتیت حاد و پروستاتیت مزمن میخوام اشاره کنم خدمتتون که پروستاتیت حاد معمولا در درجه اول به دنبال یک عفونت باکتریایی ممکنه به شکل تب، لرز، سوزش ادرار، تکرر ادرار و علائم درد ژنرالیزه و یک حال عمومی بد ممکنه به بیمار تحمیل بکنه که خب در درجه اول حتی ممکنه که بیمار نتونه دفع ادرار هم داشته باشه در پروستاتیت حاد که ممکنه نیاز به بستری باشه، درمانهای تزریقی برای بیماران استفاده بشه که حتی بعد از ترخیص شدن بیمار ممکنه 1 ماه ما نیاز باشه که درمانهای خوراکی به بیمارانمون تجویز بکنیم. اما تو بعضی از افراد این علائم ادراری ممکنه حتی بعد از 1 ماه ادامه پیدا بکنه تا 3 ماه ادامه پیدا بکنه که اون موقع دیگه در گروه پروستاتیت های مزمن تقسیم بندی میشن بیمارانمون. پروستاتیت مزمن بیماری هستش که التهاب پروستات داره و علائم ادراریشون معمولاً بیشتر از 3 ماه ممکنه طول بکشه. حالا کی این افراد دچار پروستاتیت مزمن میشن و چرا دچار پروستاتیت مزمن میشن؟ اگر درمانهای دارویی به شکل کامل انجام نگیره، بیمار درمانهای داروییش رو به شکل کامل مصرف نکنه یا اینکه مقاومت به نسبت به اون آنتیبیوتیک‌ها ایجاد بشه که علیرغم تجویز عفونت در داخل بافت پروستات باقی بمونه، ممکنه بیماران نیاز به دچار پروستاتیت مزمن بشن و حتی نیازمند درمانهای طولانی مدت دارویی تا 3 تا 6 ماه هم ممکنه نیاز باشه ما بیماران آنتیبیوتیک‌ها و داروهای شل کننده پروستات مثل داروهای از قبیل تامسولوسین که یکی از داروهایی که به شکل روتین و در صدر فهرست داروهایی که برای بیماران پروستات تجویز میشه هست ما به بیمارانمون تجویز بکنیم. پس پروستاتیت حاد و پروستاتیت مزمن خیلی مهم هستش که ما اطلاعات کافی راجبش داشته باشیم. پروستاتیت مزمن بیماراش چجوری به کلینیک مراجعه میکنن؟ بیمارانی هستن که معمولاً شامل همون یک سری علائم ادراری تحریکی و انسدادی براشون ایجاد میشه
که به تناوب با مصرف آنتیبیوتیکا بهبود پیدا میکنن و دوباره این علائم عود میکنن و بیمار مراجعه میکنه من قبلا چند بار آنتیبیوتیک خوردم، علائم بهبود پیدا کرد و دوباره به کلینیک مراجعه کردم یه آنتیبیوتیک دیگه. خب ما مهم هستش که تو این افراد توصیه بکنیم که دوره آنتیبیوتیکی به شکل کامل تجویز بشه و اطلاعات کافی داشته باشن، چون ما عادت داریم که همیشه بعد از اینکه علائم بهبود پیدا کرد دارو را قطع بکنیم، ولی خب این خودش باعث میشه که بیماری به شکل مزمن در فرد باقی بمونه و علائم آزاردهنده حتی ممکنه که سالیان سال برای بیمار ایجاد بکنه. پروستاتیت هایی که در زمینه علت های غیر عفونی ایجاد میشن، در زمینه علت های التهابی آلرژیک و علت های ناشناخته‌ای که وجود داره که باعث ایجاد التهاب در بافت غده پروستات میشن، ولی عفونت یا باکتری یا ارگانیسم دیگه‌ای در بافت پروستات وجود نداره که اینها هم با یک سری درمان‌های علامتی با درمان‌هایی که روتین برای بیماران تجویز میشه علائمشون ممکنه که برطرف بشه. پس ما تا الان در مورد پروستاتیت‌های حاد، پروستاتیت‌های مزمن، درمان‌های دارویی که برایشون وجود داشت اطلاعاتی ارائه کردیم. اما در مورد پروستاتیت مزمن اگر درمان‌های دارویی جواب نداد، درمان‌هایی که ما به شکل حمایتی برای بیماران تجویز کردیم مؤثر نبود، بهتر هستش که دیگه اینجا ما میریم سراغ درمان‌های جراحی که بسته به سایز پروستات ما تکنیک جراحی رو به بیمار پیشنهاد میکنیم. خب تا این قسمت در ارتباط با BPH، پروستاتیت حاد و پروستاتیت مزمن که در تشخیص افتراقی همدیگه قرار میگیرن یک سری اطلاعات اولیه ارائه کردیم. اما یه قدم بخوایم بریم جلوتر که در تشخیص افتراقی BPH ممکنه قرار بگیره، یکی از مهمترین تشخیص‌ها کنسر پروستات یا سرطان پروستات هستش که خب سرطان پروستات برخلاف سه تشخیص قبلی BPH، پروستاتیت حاد و پروستاتیت مزمن معمولاً علائم ادراری خاصی ایجاد نمی‌کنن مگر در مراحل بسیار پیشرفته که ممکنه باعث علائم ادراری بشن. چرا این نکته رو خدمتتون میگم؟ به خاطر این هستش که خب مریض‌های مراجعه می‌کنن که ما در معاینه و بر اساس تست‌های آزمایشگاهی شک می‌کنیم به کنسر پروستات و بهشون میگیم که مثلا باید نمونه برداری براتون انجام بشه. اولین جمله‌ای که بیمارا معمولا میگن این هستش که خب من هیچ علائم ادراری ندارم، ولی خب من این اهمیت این نکته رو میخوام براتون بگم که کنسر پروستات همیشه باعث ایجاد علائم ادراری نمیشه. ما بر اساس آزمایش و معاینه هستش که ما شک میکنیم که بیمار ممکنه دچار کنسر یا سرطان پروستات بشه که اقدامات تکمیلی تر براشون توصیه میشه. اما خب اگر علائم ادراری ایجاد نمیکنه ما چجوری شک میکنیم که بیمار ممکنه که کنسر پروستات داشته باشه؟ در درجه اول معاینه هستش. معایناتی که در کلینیک ها معاینه بیمار روی پروستات انجام میشه، بر اساس قوام و بافت پروستات ما شک میکنیم که احتمال کنسر پروستات وجود داره، ولی مهمترین نکته‌ای که وجود داره آزمایش PSA یا پروستات اسپسیفیک آنتیژن یا آنتیژن اختصاصی پروستات هستش که به شکل روتین در تمام دنیا غربالگری خط اول کنسر پروستات با PSA انجام میشه. البته تست‌های تکمیلی تر وجود داره، آزمایش‌های اختصاصی تر وجود داره، ولی اونی که طبق توصیه‌های انجمن‌های بین‌المللی به شکل روتین برای بیماران توصیه میشه همین آزمایش PSA هستش. اینکه لازمه همه از سن پایین آزمایش PSA رو انجام بدن، از سن جوانی انجام بدن، خیر اینجوری نیست. توصیه میشه افرادی که سنشون بالای 50 سال هستش بر اساس عدد PSA، رنج PSA سالیانه یا 2 سال یک بار این آزمایش PSA رو انجام بدن. اما افرادی که در خانواده درجه اولشون کنسر پروستات اتفاق افتاده یا سابقه فامیلی 2 نفر از افراد فامیلشون اقوامشون کنسر پروستات داشتن، بهتر از سنین پایین‌تر 40 تا 45 سالگی این غربالگری با آزمایش PSA رو انجام بدن و بسته باز هم به اندازه و رنج عدد PSA این غربالگری ممکنه سالیانه یا 2 سال یک بار توصیه بشه که انجام بدن. پس غربالگری کنسر پروستات
به دو روش انجام میشه: آزمایش PSA و معاینه‌ای که در کلینیک‌ها انجام میشه. حالا اگر ما شک کردیم بر اساس تستا، بر اساس معاینه بیمارمون در خطر کنسر پروستات هستش، چه توصیه‌ای براش انجام میشه؟ در قدم اول توصیه که ما میکنیم همیشه تکرار آزمایش هستش. چرا تکرار؟ ما در اول بحثم ذکر کردیم در تشخیص افتراقی های BPH یا بزرگی خوشخیم پروستات، پروستاتیت ها قرار میگیرن. هم خود BPH هم خود پروستاتیت ها باعث افزایش PSA میشن. پس اینجوری نیست که یک فردی مراجعه کرد با PSA بالا بگیم که شما حتما کنسر داری و باید این کار انجام بشه. نه، خود التهابات، خود عفونت ها همشون باعث افزایش PSA میشن. پس هر PSA بالایی به معنای وجود بدخیمی پروستات یا کنسر پروستات نیست. ولی خب اگر ما باز هم تکرار کردیم و باز هم جواب PSA بالا بود، اینجا باز هم ما به بیماران میگیم که شما نمیتونیم بگیم که حتما کنسر داری، حتما سرطان پروستات داری. تو این مرحله توصیه میشه که بیماران تحت بیوپسی پروستات قرار بگیرن که باز هم بسته به اندازه PSA ممکنه که درجات احتمال بدخیمی بالا یا پایین‌تر باشه. هرچی رنج PSA بالاتر باشه، احتمال بدخیمی بالاتر. این رنج یا این عدد یا این میزان معمولاً قدیم الایام میگفتن 4 تا بالای 10، ولی الان دیگه بسته به سن هستش. ما تو یک فرد 40 تا 50 ساله انتظار داریم PSA در رنج 2.5 تا پایین‌تر قرار بگیره. یا در یک فرد 60-70 ساله انتظار داریم که این رنج کمتر از 3.5-4 باشه. که اگر بالاتر از این عددا باشه، یک سری تست‌های تکمیلی تر و بعد از اینکه اینا انجام شد و شک به کنسر پروستات ایجاد شد، توصیه به بیوپسی پروستات میشن. اخیراً طبق توصیه‌های انجمن‌های بین‌المللی یک روش دیگه‌ای وسط این دو مدالیته، دو پارامتر توصیه میشه که کسی که با PSA بالا مراجعه کرد و ما شک داشتیم و این عدد بینابینی بود و نمیتونیم احتمال بالا بدیم که کنسر پروستات داره و این بیوپسی پروستات رو به بیمار تحمیل نکنیم، میتونیم از MRI های پیشرفته یا MRI های مولتی پارامتریک استفاده بکنیم که اگر اونجا هم احتمال دادیم درجه بدخیمی بالاتر بود، توصیه میشه که بیوپسی پروستات انجام بشه. پس ما تا اینجا فهمیدیم کنسر پروستات خیلی ممکنه علائم ادراری خاصی برای ما ایجاد نکنه. فقط صرفاً علائم ادراری نشون دهنده اینکه بیمار ممکنه کنسر پروستات باشه نیست. غربالگری های مرتب، معاینات، مراجعات به کلینیک ها و معایناتی که انجام میشه ما رو به این سمت سوق میده که ممکنه بیمار کنسر پروستات داشته باشه. خب البته گفتیم مراحل پیشرفته تر کنسر پروستات ممکنه به شکل علائم ادراری، اگر به جاهای دیگه تهاجم یا دستاندازی کرده باشن ارگان‌های دیگه، ممکنه که با دردهای ستون فقرات، دردهای استخوانی، حتی ممکنه که اگر تهاجم بیشتر باشه به مثانه هم تهاجم پیدا بکنه و وجود خون در ادرار خودش رو نشون بده. ما میتونیم با این غربالگری به موقع از پیشرفت و تشخیص به موقع کنسر پروستات این کار رو برای بیمار انجام بدیم که به مراحل پیشرفته تر یا به مراحل تهاجمی نکشه کار و در همون مرحله اول تشخیص بدیم که با درمانهای جراحی مناسبی که وجود داره و درمانهای دارویی که وجود داره از پیشرفته و تهاجم بیماری جلوگیری به عمل بیاریم. خب تا این قسمت در مورد BPH، پروستاتیت حاد، پروستاتیت مزمن و یک سری اطلاعات ابتدایی در مورد کنسر پروستات که با تشخیص افتراقی این سه تشخیص اول قرار میگیرن خدمتتون یک سری اطلاعاتی ارائه کردیم. اما برمیگردیم سر اصل مطلبمون که همون بزرگی خوشخیم پروستات یا BPH هستش. در مورد علائمی که BPH ایجاد میکنه، علائم اولیه ذکر کردم خدمتتون، علائم تحریکی و علائم انسدادی ادرار بودن که در مراحل پیشرفتم ذکر کردیم که باعث ممکنه وجود خون در ادرار، وجود سنگ‌های داخل مثانه و حتی ضعف عملکرد کلیه در طولانی مدت بشه. خب پس بیماری که مراجعه میکنه با این علائم ادراری و ما شک میکنیم که
بزرگی خوشخیم پروستات داره، در درجه اول آزمایشات پاراکلینیکی که مهمترینشون عملکردهای کلیه، آزمایش ادرار و آزمایش اختصاصی پروستات که همون PSA هستش انجام میدیم و در قدم بعدی سونوگرافی برای تعیین سایز پروستات، تعیین ادرار باقی مانده و بررسی عملکرد کلیه هستش که ببینیم مشکلی در کلیه ها ایجاد شده یا نشده. و اگر با این تستا، با این روش ها تشخیص دادیم که بیمارمون دچار بزرگی خوشخیم پروستات هستش، قدم اول شروع درمان های دارویی هستش که مهمترین دارویی که ما برای این بیماران تجویز میکنیم داروهای شل کننده پروستات یا گردن مثانه هستند که خود این دارو باعث بهبود علائم ادراری میشه و علائم بیماران به شکل قابل ملاحظه‌ای بعد از 1 هفته از شروع درمان به شکل محسوسی کاهش پیدا میکنه و علائم کاهش پیدا میکنه. داروی دیگه‌ای که معمولا برای این بیماران تجویز میشه دارویی هستش که باعث کاهش سایز پروستات هستش که به اسم داروی فیناستراید. حالا روتینش که در ایران تجویز میشه ولی داروهای مشابهی هم وجود داره که عملکرد مشابهی با فیناستراید رو دارن و در ایران هم استفاده میشه. ولی در کل مکانیزم عملکرد این دارو چی هستش؟ این هستش که این دارو باعث میشه که سایز پروستات در طی 6 ماه تا 40% کاهش پیدا بکنه. پس ما داروهامون 2 دسته بودن. یک سری داروهایی که در درجه اول در مرحله زودرس باعث بهبود علائم میشن، یک سری داروهایی که در طولانی مدت باعث کاهش سایز پروستات و پیشگیری از عوارض مربوط به بزرگی پروستات از قبیل احتباس ادراری، خون در ادرار، تشکیل سنگ مثانه میشن. و این دارو معمولا ما ممکنه که لازم باشه حداقل 2 سال یا تا 5 سال ممکنه این داروها رو ما تجویز بکنیم به بیماران، چون سوالی که پرسیده میشه من که تا کی این داروها رو تجویز بکنم. و وقتی که تا 6 ماه مثلا ما دیدیم علائم ادراری بیمارانمون بهبود پیدا کرد، ممکنه که همین تامسولوسین یا داروی شل کننده گردن مثانه رو یواش یواش کم کنیم و بگیم اگر علائم برنگشت ما میتونیم این دارو رو قطع بکنیم. ولی اگر دیدیم در حین این کم کردن تدریجی دارو علائم برگشت و علائم شدیدتر شد، ما باید دوباره این دارو رو به بیمارانمون تجویز بکنیم. حالا بیمارانی که مراجعه کردن و علیرغم مصرف درمانهای دارویی هیچ بهبودی در علائمشون ایجاد نشد، این یکی از مواردی هستش که ما باید حتما پروستات جراحی بشه. اما شرایط دیگه‌ای که ما به بیماران توصیه می‌کنیم برای جراحی شامل چه مواردی هست؟ بیماری که در زمینه بزرگی خوشخیم پروستات دچار خون در ادرار بشه، به شکل متناوب این اتفاق براش بیفته، یعنی تکرار بشه این خون در ادرارش به شکل اینکه با چشم خودشون ببینن، این بیمار بازم نیاز به جراحی پروستات داره. بیماری که در زمینه بزرگی پروستات دچار سنگ مثانه بشن، سنگ‌های بزرگ مثانه ایجاد بشن که غیر قابل دفع باشن، این بیماران هم باید باز هم جراحی بشن. بیماری که در زمینه بزرگی خوشخیم پروستات بیش از 1 بار دچار احتباس ادراری بشن، 1 بار ما معمولا توصیه به جراحی نمی‌کنیم، ولی اگر بیمار دچار احتباس ادراری شد، سوند فولی، کاتتر فولی تعبیه شد، خارج شد، دوباره دچار احتباس ادراری شده، این بیمار هم باید بازم جراحی بشه. بیماری که در زمینه بزرگی خوشخیم پروستات دچار کاهش عملکرد کلیه بشه، یعنی کراتینینی که معیار عملکردی کلیه هستش شروع کنه به افزایش یافتن، اونجا باز هم باید این بیمار تحت جراحی قرار بگیره که تا نهایتاً از دیالیزی شدن و از بین رفتن عملکرد کامل کلیه ها پیشگیری بشه. یا بیماری که دچار بی اختیاری لبریزی مکرر میشه. یعنی چی؟ یعنی نمیتونه ادرارش رو دفع بکنه، ادرار در مثانه تجمع پیدا میکنه و انقدر این حجم ادرار زیاد میشه که خود به خود لبریز میشن. این هم از مواردی هستش که بهتر بیماران جراحی بشن. اما در مورد تکنیک های جراحی بیماران چه روش هایی وجود داره؟ من بیشتر میخوام تکنیک هایی که در ایران مرسوم هستن صحبت بکنم. خب تکنیک هایی که در کل دنیا وجود داره، در کشورهای اروپایی و آمریکایی وجود داره، خب تکنیک های پیشرفته تر دیگه ای هم وجود داره، ولی علیرغم این تکنیک ها باز هم تکنیک های استاندارد طلایی که وجود داره در ایران همشون خوشبختانه انجام میشه و برای بیمارانمون توصیه میشن.
بسته به سایز پروستات ما معمولا این تکنیک ها رو انتخاب میکنیم. یکی از مهمترین فاکتورها یا عواملی که در انتخاب تکنیک جراحی تاثیر داره سایز پروستات هستش. بیمارانی که سایز پروستاتشون کمتر از 60 گرم 70 گرم هستش، ما تکنیک جراحی TURP یا خارج کردن تکه تکه پروستات از طریق مجرا رو توصیه میکنیم که خب به شکل مرسوم در ایران به این روش لیزری میگن، ولی خب این اشتباه نکنیم. روش لیزر یک روش دیگه ای هستش که در جراحی پروستات هم وجود داره و استفاده میشه، ولی تکنیک TURP یک تکنیک استاندارد طلایی هستش برای پروستات های با سایز حد متوسط توصیه میشه که بیمار بدون برش یک ابزاری هست از طریق مجرا وارد میشه و پروستات رو به شکل تکه تکه خارج میکنیم از مجرای ادرار. اما بیمارانی که پروستاتشون سایزشون خیلی بزرگ هستش و نمیشه از این روش استفاده کرد و توصیه نمیشه طبق گایدلاین های علمی، طبق توصیه های انجمن های علمی، پروستات های بزرگ، پروستات های 90 گرم 100 گرم و بزرگتر بهتره که از روش باز استفاده بشه که یک برشی در روی مثانه معمولا داده میشه و پروستات از طریق این برش خارج میشه و محلش ترمیم میشه، سوند فولی یا کاتتر مجرا تعبیه میشه و معمولا این سوند ما این تکنیک یک هفته 5 روز نگه میداریم بعد خارج میکنیم. خب یکی از مشکلاتی که وجود داره بعد از جراحی های پروستات بی اختیاری های ادراری هستش که ما همیشه به بیمارانمون میگیم ممکنه بعد از جراحی دچار بی اختیاری یا تکرر ادرار بشن یا بی اختیاری های فوریتی پیدا بکنن که یا اینکه اصلا چند روز ممکنه که کاملا بی اختیار بشن، یعنی هم نتونن خودشون رو نگه دارن و همیشه خودشون رو خیس بکنن که خب این توصیه میشه که به بیماران که این قابل برطرف شدن هستش، معمولا توی بسته به نوع مثانه بیماران و بافت مثانه بیماران ممکن تا 1 ماه 3 ماه حتی تا 6 ماه طول بکشه و رفته رفته بهبود پیدا میکنه. اما یکی دیگه از بیمارانی که ما توصیه میکنیم که جراحی باز براشون انجام میشه بیمارانی هستن که همزمان با بزرگی خوشخیم پروستات سنگ‌های بزرگی داخل مثانه‌شون داشته باشن یا بیمارانی که دیورتیکول‌های مثانه بزرگ داشته باشن که حتما بهتره که همزمان با جراحی پروستات این دیورتیکول‌ها هم خارج بشن. اینها هم بهتره به روش جراحی باز انجام بشه. یا بیمارانی که حتی علیرغم سایز کوچیک پروستاتشون تنگی مجرا داشته باشن که ما نتونیم اون ابزاری که می‌خوایم پروستات از طریق اون خارج بکنیم تکه تکه بکنیم از مجرا رد نشن، باز هم یا مجراشون تنگ باشه بهتره از روش جراحی باز استفاده بشه. یا بیمارانی که وضعیت بدنشون به شکلی هستش که اون حالتی اون پوزیشنی که ما می‌خوایم رو تخت جراحی برای جراحی TURP براشون بدیم نتونن بگیرن اون پوزیشن رو به دلیل تعویض مفصلی که انجام دادن یا پروتزهایی که دارن، باز هم تو این بیماران ما توصیه میکنیم که جراحی باز براشون انجام میشه. اینکه حالا بعد از جراحی باید بیماران چیکار کنن؟ آیا اینکه جراحی انجام شد دیگه همه چی تمومه؟ جوابمون خیر هستش. این بیماران حتما باید مراجعه بکنن 1 ماه بعد، 3 ماه بعد، 6 ماه بعد از جراحی و بعد از اون سالیانه. چون ما اینجا تو این روش‌های جراحی درسته پروستات رو خارج می‌کنیم، پروستات رو در میاریم، ولی همه پروستات رو ما تو این روش‌های جراحی در نمیاریم. یه تکه‌های یه قسمت‌هایی از پروستات باقی میمونه که نیاز به پیگیری داره، نیاز به غربالگری داره که همین آزمایش PSA که ذکر کردم خدمتتون باید بازم برای این بیماران سالیانه انجام بشه. فقط در تکنیک جراحی رادیکال پروستاتکتومی که یکی از تکنیک‌های جراحی هستش که برای بیماران با بدخیمی پروستات انجام میشه استفاده میشه، این هستش که کل پروستات در میاد. ولی برای جراحی‌های خوشخیم پروستات ما معمولا این کار رو انجام نمیدیم و این تکنیک‌هایی که انجام میشه یه تکه از پروستات باقی میمونه. حالا سوال ممکنه ایجاد بشه که خب شما چرا اگر میخواین جراحی بکنید چرا همه رو رادیکال پروستات نمی‌کنید؟ چرا همه رو نمیایید کل بافت پروستات رو در بیارین؟ دلیلش این هستش که به خاطر عوارضی که این تکنیک جراحی وجود داره و یک سری عوارضی ممکنه برای بیماران ایجاد بشه که تا آخر عمر بمونه،
فقط ما زمانی این تکنیک رو استفاده میکنیم که بیمار بدخیمی پروستات داره این تکنیک توصیه میشه. از جمله عوارض بی اختیاری‌های ادراری و ناتوانی‌های جنسی که مهمترینشون هستش، ما فقط این تکنیک رو برای بدخیمی‌های پروستاتی که ناچار هستیم که کل پروستات رو در بیاریم این تکنیک توصیه میشه. خب پس در کل ما تا تو این قسمت در مورد خود پروستات، درمان‌هایی که برای پروستات توصیه میشه، روش‌های جراحی مختلفی که وجود داره، غربالگری‌هایی که برای کنسر پروستات وجود داره، یک سری اطلاعات اولیه ارائه کردیم خدمتتون. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار گرفته باشه. اگر سوالی باشه لطفاً در کامنت هاتون مطرح بکنید که انشالله بتونیم دغدغه‌های شما رو جواب بدیم و مشکل شما رو حل بکنیم. ممنون از توجهتون.